بسم الله الرحمن الرحیم. کلاس قبلی در بخش IP addresses خود IP را خواندیم چیه سابنت ماسک کلاس A کلاس B و امروز کلاس C را میخوایم. باز هم اگر اینجا در سلاید هم نوشته شده میخوایم از وایت بورد استفاده کنیم و این سکشن را براتون اینجا نوشته میکنیم. کلاس C پس نوشته میکنیم IPv4 مین تایتل ما شما بود و باز کلاس C این هم یک ساب تایتل است. خود در کلاسی چند نقطه است که میخوایم بفهمیم. پوینت اول چی است که چگونه ای را ایدنتیفای کنیم، چون ما گفته بودیم که آی پی ادرس ورژن 4 همیشه توسط n.n.n.n اینی فرمت است، در اینی فرمت باید نوشته شد. خب در این صورت ما شما وقتی اینی فرمت را در نظر میگیریم از طرف چپ اکتیت اول را باید ببینیم. اگر این اکتیت اول از طرف چپ بین 192 الی 223 باشه، دیگهش هر چیزی که باشه مهم نیست، بلکه یک عدد بین 0 و 255 باید باشه. اکتیت اول از 192 الی 223، اکتیت های دیگه فقط یک والید آی پی ادرس باشه، ایرا کلاس سی گفته میشه. مثلا میشه چند اگزمپل زیر نوشته کنیم 192.168 let's say 203. یک اگزمپل است. میشه ما بگیم 220 12 این دیگه آی پی ادرس است. اگزمپل است. میشه بگید 200 199 200 سی whatever. این دیگه اگزمپل است. پس سیمپل آی پی ادرس های کلاس سی هستن. خب میریم طرف دیفالت سابنت ماسک. برای کلاس سی دیفالت سابنت ماسک می باشه، یعنی بدون از اینکه ما کدام چیز آورده باشیم. سابنت ماسک 255.255.255.0 یعنی /24. به این معنی است که از جمله 232 بیت 24 بیت بخش نتورک است، متبقی 8 بیت بخش هاست است. یا به این معنی است که 3 اکتیت اول تغییر پذیر نیست، بخش نتورک است. چیزی که تغییر میکنه فقط دو نمبر اکتیت چهارم است که باید تغییر بکنه. دیگه موضوعی که اینجا وجود داره نمبر آف نتورکس. در نمبر آف نتورک در کلاس سی چند نتورک وجود داره. مثل کلاس قبلی هم یک فرموله داره، 2 به توان تعداد بیت هایی که طرف نتورک است. این 24 است. 24 خوی را ما خوبتر است قسم برتن نوشته کنیم باش. نوشته شو یک ذره واضح تر. 2 به توان ایره که نوشته کردم، باز اینجا توان را اینجا نوشته میکنیم. 2 به توان 24 تعداد بیت های نتورک است. طرف نتورک 24 بیت است. 3 اکتیت است. ایره اگر شما ضرب کنین چند میشه؟ 24 میشه. منفی تعداد اکتیت که فرمول را کلاس قبلی هم گفته بودیم که تعداد اکتیت پس 3 می باشه. درست است؟ خب باز پس میخوایم که اینجا تفریق شوه، چیزی که کالکولیت شد هر چیزی که به دست آمد. خب این اگر شما کالکولیت کنین این میشه 2 به توان 24 منفی 3 21. اگر این را باز فاینل توتل زیر ما شما به دست بیاریم این میشه I forgot this. خب باش ببینیم از سلاید. این میشه 297.152 297.152. یعنی در کلاس سی 2,097,152 نتورک وجود داره. در کلاس سی این قدر نتورک وجود داره. خب به ادامه از این میخوایم نوشته کنیم number of hosts دیگه مشخصه که وجود داره. number of hosts پر نتورک. در هر یکی از این نتورک ها چند کامپیوتر آی پی گرفته میتونه. برای از این هم ما شما فرمول داشتیم اگر یادتون باشه 2 به توان تعداد بیت هایی که طرف هاست است، چون اینجا طرف هاست فقط یک اکتیت است یعنی که 8 بیت است. 2 به توان 8 بازی را تمام شه که کالکولیت کردیم ما شما در اخیر 2 را تفریق میکنیم. 2 به توان 8 منفی 2. این منفی 2 را که تفریق میکنیم کلاس قبلی گفته بودیم یکی برودکاست آی پی است و یکی هم نتورک آی جی است. از اون خاطر تفریق میکنیم. از 2 به توان 8 میشه 256 منفی 2 که فاینل توتال میشه 254. یعنی در هر یکی از این نتورک ها فقط و فقط میتونه 254 کامپیوتر آی پی ادرس بگیره.
در هر یک از این نتورک ها 254 کامپیوتر آی پی گرفته میتونه. این هم کلاس سی بودن. دیگه میریم طرف کلاس های دی و کلاس ای. چیزی که اونجا گفتیم تمامش اینجا پس در سلاید اینجا نوشته شده. ای سابنت ماسک است، ای هم از اینجا شناسایی میشند است، ای هم نمبر آف نتورکس است، ای هم نمبر آف هاست است و اینجا هم گفته که 2 به توان 24 منفی 3. باز اینجا گفته که همی دو که تفریق کردیم نتورک آیدی و برودکاست آی پی است. تمام مشخصات اینجا در سلاید هم گفته شده. کلاس دی اینا را میخوایم همینجا براتون بگم. رنج ازی کلاس دی 224 الی 239 است. به این معنی است که اگر ما شما یک آی پی ادرس را در فرمت n.n.n نوشته میکنیم، ما باید اینی اکتیت اول رو ببینیم از طرف چپ. اگر این اکتیت اول از 224 الی 239 باشه، باز میتونیم که بگیم ای آی پی ادرس مربوط به کلاس دی است. اگر در این رنج نباشه، این کلاس دی نیست. شاید کدام کلاس بی باشه، کلاس سی باشه، کلاس ای باشه، کدام کلاس دیگه باشه. پس این رنج هستن. گپی که بسیار زیاد مهم است اینجا است کلاس دی آی پی ادرسز. Okay, it's a 32-bit network address and they do not have a host ID. They are used for multicasting. خب پوینتی که بسیار مهم است they do not have a host ID. یعنی ساده اگر بگم class D IP addresses are not used practically. ما نمیتونیم در نتورک ها practically از اینا استفاده کنیم. اینا با کامپیوتر اساین کنی، اینا نمیتونیم با راوتر اساین کنی، نمیتونیم با کدام سرور و اینا اساین شو. ساده practically ما نمیتونیم از اینا استفاده بکنیم. Just one moment please. Okay, class D IP addresses از 224 الی 239 است. کلاس دی آی پی ادرسز پرکتیکلی استفاده نمیشه. برای چی استفاده میشه؟ they are used for multicasting. مالتیکاست خب اول خودم لغت ورد مالتیکاست را شما میفهمید که ما وقتی میخوایم از یک سندر است یک مسیج را با 1 2 3 4 یا چندین ریسیور ارسال شود را مالتیکاست گفته میشه. اما در بخش نتورک مالتیکاستینگ یک کانسپت بسیار در ادوانس نتورکینگ است، CCIE CCNP لیول که اونجا اونجا با مالتیکاست را جنریت میکنیم و موضوعات دیگه است. پس هدف این است که آی پی ادرس های کلاس دی به خاطر مالتیکاستینگ استفاده میشه. یا اگر یک اگزمپل براتون بگم که شما سمستر 5 شاید بخوانین، مثلا OSPF شاید شنیده باشین، نشنیده باشین نمیفهم. ما شما باز اونجا راوتینگ میخوانیم. باز در راوتینگ پروتکل هاست مثل ریفت، مثل OSPF، مثل EIGRP. باز اینا وقتی دیتا را مالتیکاست میکنه، هر یک از اینا به خاطر مالتیکاستینگ یک آی پی ادرس کلاسی دی را استفاده میکنه. پس آی پی ادرس های کلاسی دی فقط به خاطر مالتیکاستینگ استفاده میشه. اوکی، اینجا پس مالتیکاست را گفته که ارسال کردن یک مسیج به یک گروه از یوزرها یا دیوایس هایی را به نام مالتیکاست یاد میشه. اوکی، دیگه آی پی ادرس های کلاس ای. آی پی ادرس های کلاس ای که از اولش باید 240 الی 255 باشه. به این معنی است که اگر ما شما اینی فرمت داشته باشیم که n.n.n، اگر این قسم یک فرمت داشته باشیم ما شما اینی اولش میبینیم اکتیت اول را. اگر یک اکتیت اول از 240 الی 255 بود بفهم که ای پی ادرس مربوط کلاس ای است. اگر کدام عدد دیگه بود ای پی ادرس مربوط کلاس ای نمی باشه. آی پی ادرس های کلاسی هم پرکتیکلی استفاده نمیشه. ما نمیتونیم میره پرکتیکلی به خاطر دیتا ترانسفر و اینا استفاده کنیم. اینجا گفته که reserve for their own research purpose. خب یکی از نقاط که اینجا گفته آی پی ادرس های کلاس ای به خاطر ریسرچ پرپز استفاده میشه. این ریزرو شدن، پس پرکتیکل استفاده نمیشه. No class E address has been released for public use till now. این هیچ با پابلیک یوز نمیتونم مثلا ما شما در کامپیوتر این از استفاده کنیم. این ریزرو means don't use this. اینا با ریسرچ استفاده میکنن.
خب چگونه برای ریسرچ استفاده میکنه؟ ما نمیفهم درباره ریسرچ لب و سناریوهای دیگه از نه که چگونه ریسرچ لب است و چگونه استفاده میکنه، اما مقدر که آی پی ادرس کلاسی پرکتیکال استفاده نمیشه. آی پی ادرس کلاسی به خاطر ریسرچ ریزرو شدن. خب چند چیزی که اینجا ماندم در چپتر یکی لوبک آی پی ادرس است. اگر ما شما پس بریم طرف کلاس A، وقتی از کلاس A آی پی ادرس گپ میزدیم ما گفتیم اونما آی پی ادرس کلاس A است وقتی از 1.126 باشه. باز کلاس B رو گفتیم 128 الی 191. نال در وسط 127 مانده، 126 128 191. پس اینجا 127 مانده. او را به خاطر مانده بدیم که لوبک است و فعلا میخوایم درباره ازی گپ بزنیم. خب اینی آی پی ادرس که اولش 127 دو طرفش 0 باشه، 10 باشه، 2 باشه، بین 0 و 255 یک والید آی پی ادرس باشه، اولش 127 باشه، این را به نام لوبک آی پی ادرس یاد میگیریم. در آی پی ورژن 6 کالن 1 اینی لوبک آی پی ادرس است. کالن 1 این لوبک آی پی ورژن 6 است. ورژن 6 رو میخوانیم باز میتونیم این را بفهمیم که آی پی ادرس لوبک ورژن 6 است. خب also refers to as local host. این به نام local host IP address هم بعضی اوقات یاد میکنه. I use to establish an IP configure connection to the same machine or same computer being used by the user. So ما میخوایم را برم طرف white board و را برای شما اینجا explain کنم. شما فرض کنین فقط یک دو ماشین داریم، یک devices، یک ماشین و یک ماشینی دیگه هم اینجا داریم. let's say اوکی و بین فرض کنیم بین از اینا یک آی پی ادرس بسیار سیمپل هم برای سین میکنیم 10001 آی پی ادرس یکش باشه، 10002 هم آی پی ادرس دومش باشه. وقتی دو کامپیوتر توسط کیبل با هم کانکتد باشه یعنی میشه خب ما میخوایم ولی چک کنیم که آیا این دو کامپیوتر مسیج را سند و ریسیو میکنن و یا خیر. پس مثلا ما میخوایم کامپیوتر A است و کامپیوتر B، میخوایم چک کنیم که آیا بین از اینا کمیونیکیشن وجود داره یا خیر. کیبل کانکتد است، رو میبینیم میشه کیبل مشکل داشته باشه، میشه کانکتور مشکل داشته باشه، میشه کدام پرابلم دیگه باشه. آیا اینا مسیج را سند و ریسیو میکنن یا نه، این میخوایم بفهم. پس ما در کامپیوتر A میرم، در کامپیوتر A باید برم رن و در رن نوشته کنم cmd، باز در cmd نوشته کنم کامند پینگ، آی پی ادرس کامپیوتر مقابل را باید نوشته کنم 1002. اینجا سه کیس و سناریو است. یکی میگه تایم اوت، اینجا میخوایم نوشته کنم. یکی میگه کانکشن تایم اوت. کانکشن تایم اوت به این معنی است که یونی دایرکشنال کمیونیکیشن وجود داره، یعنی مسیج ارسال شده تا به کامپیوتر بیره ولی از او طرف ریپلای نمیه. پس به این معنی است که فقط یک کانکشن، یک ون وی کانکشن وجود داره، یک طرفه از کمیونیکیشن. یا طوری میه که ریپلای میه که ریپلای از کی؟ از طرف 10002 از همون کامپیوتر که ما ترای میکنیم او پس به ما جواب میده. پس به این معنی است این جواب که اینا کانکتد است، هر دو دیوایس کانکتد است و کمیونیکیشن وجود داره، یعنی اوکی است. اینجا اگر همه قسم یک سناریو رو ما شما دیدیم همه چیز اوکی است. اوکی همه چیز اوکی است. ولی اگر اینی سناریو اپشن رو دیدیم که مثل که اینجا است که کانکشن تایم اوت، به این معنی است که کانکشن درست وجود نداره. فاینالی سیومین نوی از ریپلای که اینجا برای ما شما میه، سیومین نوی ریپلای طور است که destination host unreachable. این قسم یک جواب هم برای ما شما میه. بازی به این معنی است که هر دو دیوایس کانکتد نیست، disconnected دیوایس ها هیچ نوع کانکشن وجود نداره. one way connection هم نیست، two way connection هم نیست. این را که براتون گفتم این تقریبا unrelated بوده خود، چون اونجا از پین گفتم میره براتون میگم. خب حالی چی میگم؟ حالا اگر ما در این کامپیوتر بیم، کامپیوتر A در رن برم، باز کامپیوتر A میرم رن، میرم طرف cmd. حالا اگر نوشته کنم پینگ آی پی ادرس خودش 10001، یعنی در کامپیوتر که هستم
آی پی ادرس خودش را نوشته میکنم. در کامپیوتر که هستم میخوایم کمیونیکیشن از او را با خودش چک کنم. پس هم ریپلای می از خودش یا عوضی از او ما اگر نوشته کنیم 127.0.0.1 یعنی به این معنی است وقتی نوشته کنم پینگ آی پی ادرس لوبک به این معنی است لوبک اقسم یک مفهوم داره که ما میخوایم با خود کامپیوتر کمیونیکیشن چک کنیم. یا ساده اگر برتن بگیم نام ازی کامپیوتر از خب ما میرم سی ام دی باش اینجا برتن بگیم سکنین سی ام دی اسکرین را باش شما شیر کنم اسکرین سی ام دی است. اگر اول میخوایم چک کنم کامپیوتر نیم کامپیوتر مرا هاست نیم چی است؟ پکتین لپتاپ. اینالی نام است. ما عوضی از این میتونم امو آی پی ادرس لوبک نوشته کنم. مثل که یک استودنت نیم داره او میشه آیدی خود را عوض خود استفاده کنه. یا مثلا یک استودنت است و خود را میخواه معرفی کنه خود درم پاراگراف اول یک بار میگم مثلا نام ما فیصل دوست است وقتی دیگه فردر اکسپلین میکنه باز فیصل دوست نمیگه یا میگه من یا میگه این جانب. این لوبک هم قسم است. این کامپیوتر است یک بار نام از استفاده میشه یا آی پی ادرس از استفاده میشه دیگه دفعه میشه وقتی با خودش ریفر میشه یا با خود میخواه که اشاره کنه لوبک را استفاده کنه. مثلا من یک اگزامپل را براتون میگم. این میخوایم که اول با اساس یک کامپیوتر نیم من نوشته کردم پینگ پکتین لپتاپ یعنی با خودش کمیونیکیشن میکنم. درست است؟ شما چه کنین این جواب می ریپلای می چی میگه ریپلای فرام خو ای البته با اساس آی پی ورژن 6 ریپلای هم کدام مشکلی نیست و هم آی پی است ولی حالی میخوایم که آی پی ادرس یه زیرا بفهمم آی پی کنفیگ ای را اگر چی نخواندیم آی پی ادرس چند است 192 168 43 250 پس این بار میگم 192 168 43 250 بازم ریپلای میه به ما یعنی کامپیوتر خودم با خودش کمیونیکیشن را چک میکنه. اما این بار اگر نوشته کنیم که 127 00 فرزن 5 هر چیزی که نوشته کنم باز هم ریپلای میه. پس اینی به این مثل ازی است که یک بار ما کامپیوتر نیم را نوشته کردم باز لوبک را استفاده کردم این عین مفهوم را استفاده میکنم. یا اگر به اصطلاح دیگه بگم ما در کامپیوتر که هستم لوبک آی پی ادرس به این خود کامپیوتر اشاره میکنه نه به کدام دیوایس دیگه. I hope که را فهمیده باشین. دیگه که است this IP address corresponds to the firmware خب این باز مربوط NIC میشه اینجا گفته با چی معنی است مربوط NIC میشه خب متوجه باشین. در کامپیوترها یک نتورک اینترفیس کارت است که را NIC کارت گفته میشود. نتورک اینترفیس کارت نتورک اینترفیس کارت یا ایرا NIC کارت هم گفته میشود. NIC کارت هم گفته میشود نتورک اینترفیس کارت هم گفته میشود. پس خودش میکنه کمیونیکیشن را با او چک میکنه. این لوبک بوده که با 127 آغاز میشه. دیگه موضوعی که اینجا است آی پی کانفیگریشن. این آی پی کانفیگریشن اینجا هدف ما فقط است که با کامپیوتر چگونه آی پی اساین میکنیم اون رو میخوایم برتن بگیم. هدف من اینجا از راوتر و سرور و سویچ و اینا نیست چون اون را باز در وقت خودش زمان خودش میفهمیم فقط برای کامپیوتر چگونه آی پی اساین میکنیم. ما میتونیم با کامپیوتر به دو طریق آی پی ادرس اساین کنیم. یک طریقشی است استاتیک یا مانوال آی پی ادرس کانفیگریشن است. استاتیک یا مانوال. خب به خاطر استاتیک یا مانوال آی پی کانفیگریشن شما میشه رن برین رن و در رن نوشته کنین ncpa.cpl ای البته یک شارتکت است. خب اگر ما برم رن ncpa.cpl را نوشته میکنم و این قسم یک سکرین ظاهر میشه که سکرین را میخوایم اون اگر شما لودی میبینین خب بازم میره میخوایم براتون دیسپلی کنم این سکرین ظاهر میشه. اوکی رن و این قسم یک سکرین ظاهر میشه. خب اینجا فعلا اینا هر یکیش یک نتورک اداپتر این آی سی کارت است مثل که پیشتر گفتیم هر یک از اینا یک نتورک اینترفیس کارت است. یک آی سی کارت است. هر یک از اینا جدا جدا میشه آی پی ادرس داشته باشه. مثلا
اینی که است ای برای کیبل است. اگر ما توسط کیبل به اینترنت یا نتورک وصل شده باشم باید اینجا آی پی ادرس بدم. این برای وایرلس است. اگر به توسط وایرلس به اینترنت وصل شده باشم اینجا باید آی پی ادرس بدم. این related to VMware است. وقتی شما VMware رو اینستال کنین اینی دو ورچوال اداپتر اینجا میاد که با VMware یا ورچوال ماشین کمیونیکیشن. این بازی که دوم کرییت شده ای هم ورچوال است. اگر متوجه شده باشین اینجا ببینین ورچوال اداپتر است. خب پس این سه از خاطر ورچوال ماشین است، یکی به خاطر کیبل نتورک و دیگه به خاطر وای فای است. ها هم قسمی که اداپتر وجود داره. فعلا ما میخوایم اینی وای فای اوکی لسه اینی را آی پی ادرس بدیم، چون اگر وای فای رو مودیفای کنیم مال به اینترنت وصل شدیم او رو باز دیسکانکت میشیم. خب من اینجا فقط یک چیزی دیگه میخوام بهتون بگم. وقتی رایت کلیک کنین شما میشه ایره دیسیبل و اینیبل کنین. اگر کانکت بگویی به اینترنت کانکت و دیسکانکت میشین. استیتس اگر بگویی استیتس از رو فعلا برات نشان میدم. یعنی اینجا گفته که اینیبل است، اینترنت کانکشن وجود داره، همه چیز درست است. اینی هم دیتا ترانسفر است، سند و ریسیو همه چیز است. باز بیشتر دیتیلز از این که میبینین اینی آی پی ادرس است، ساب نت ماسک است، اینی مشخصات دیگه همه چیز رو برای شما دیسپلی میکنه. پس میشه پراپرتیز برین که را اگر خواسته باشین چنج کنین و اپشن های دیگه. ما میخوایم رایت کلیک پراپرتیز اینی رو مودیفای کنیم. خب فعلا هم IPv4 می داشته باشیم هم IPv6 می داشته باشیم. اگر میخواید دیسیبل کنی اینی چک مارک است، از طرف میشه رو دیسیبل کنی. اما نمیخوایم دیسیبل کنیم اوکی IPv4 رو انتخاب میکنی، پراپرتیز، از بخش پراپرتیز میریم اینی صفحه. خب ما گفتیم دو نوع آی پی را میتونیم اساین کنیم، یکی به طریقه استاتیک یا مانوال. این استاتیک آی پی میگه. به این معنی است اگر ما در نتورک 50 کامپیوتر داشته باشیم و بخوایم استاتیک آی پی را اساین کنیم، ما باید به هر 50 کامپیوتر جدا جدا مثلا بیایم اینجا و آی پی ادرس نوشته کنیم. فرض کنین این کامپیوتر 25 است 192.168 let's say 150. باز تاب را که پرس کنین اینجا بسیار خوب متوجه باشین. تاب را که پرس کنین کامپیوتر و هر دیوایس دیگه ایره میفهمه کلاس های IPv4 را. پس ایره که میبینه که یه IP ادرس مربوط کلاس C است و ایره هم میفهمه که کلاس C دیفالت کدام ساب نت ماسک را داره، ایره اتومات برتان میاره ساب نت ماسک زیره. باز میگم وقتی ما شما اینجا آی پی ادرس را میخوایم اساین کنیم، سعی کنین ما میخوایم حالا از کلاس بی نوشته کنیم 172.16.0.20. وقتی تاب را پرس کنم این شناسایی میکنه که این آی پی ادرس مربوط کلاس بی بوده و برای کلاس بی اینی ساب نت ماسک است که استفاده میشه. پس اونمو ساب نت ماسک برای ما شما نوشته میکنه. اوکی. پس اتوماتیکلی کامپیوتری رو دیتکت میکنه که این آی پی ادرس مربوط کدام کلاس است، از اون کلاس خودش ساب نت ماسک نوشته میکنه. ولی اگر ساب نت ماسک رو کسی چنج کرده باشه باز میشه مثلا اینجا نوشته کنه 192 هم نوشته کنه. این در صورتی است که پراپر ساب نتینگ انجام شده باشه. خب که فعلا نیست. اوکی میخوایم و یک چیزی که بسیار جالب است اینجا خوب متوجه باشین. ما گفتیم آی پی ادرس های کلاس دی و کلاس ای پرکتیکال استفاده نمیشه. ما میخوایم اینجا اساین کنیم یک آی پی ادرس 202 مثلا سی 230 پرس میکنم. چی میگن؟ 230 is not a valid entry. Please specify a value between 1 and 223. یکی از اولین آی پی ادرس کلاس اس و 223 هم آخرین آی پی ادرس کلاس سی. فقط و فقط ما میتونیم آی پی ادرس های کلاس ای بی و سی را استفاده کنیم و بس. خب میخوایم یک آی پی ادرس را فعلا اساین کنیم. let's say 10.1 این آی پی ادرس باشه. ساب نت ماسک خودش نوشته میکنه. اگر چنج شده باشه باز چنج کنین. در غیر این صورت فاین. میام طرف دیفالت گیتوی. این را اگر که اونجا آوردیم در بخش سلاید شاید بوده باشم. دیفالت گیتوی چی هست؟ دیفالت گیتوی اوکی. دیفالت گیتوی را ما باید بیم در قسمت وایت بورد برتانی رو دیسپلی کنیم که دیفالت گیتوی چیست. خب متوجه باشین به خاطر اینکه که فاست رو نوشته کرده بتونیم ما از تاچ اسکرین استفاده میکنیم. اینا شما فرض کنین آی اس پی اینترنت سرویس پرووایدر است و از اونها ما یک لینک گرفتیم. اینجا باز راوتر داریم. ای به راوتر وصل شده در لینک اینترنت. باز اینجا سویچ است
اینجا هم فرض کنین یک سویچ دیگه است، اما قسم یک نتورک داریم، اینجا یک سویچ دیگه است، اینجا دیگه کامپیوتر است. فرض کنین در تمام نتورک ما یک 200 کلاینت وجود داره. پس ما یک شبه هایس اگزامپل اینجا میگیریم. کلاینت A را اگر آی پی ادرس از باشه مثلا 10.2، باز به اینی کامپیوتر A ما باید دیفالت گیتوی را آی پی ادرس اینی راوتر را باید برای دیفالت آی پی از راوتر را آی پی ادرس راوتر را فرض کنین 10.10 است، او را ما باید به حیث گیتوی اینجا نوشته کنیم. چی معنایی؟ دیفالت گیتوی آی پی ادرس راوتر بوده میتونه یا اکسس پوینت که از طریق از ما به اینترنت وصل میشیم. پس کامپیوتر چی میگم؟ میگم هر وقتی که به اینترنت میری خودت پیش اینی دیوایس برو. آی پی ادرس اونم راوتر را ما در قسمت دیفالت گیتوی نوشته میکنیم. پس دیفالت گیتوی آی پی ادرس راوتر و یا هم آی پی ادرس یک اکسس پوینتی است که از طریق از ما به اینترنت وصل میشیم. پس اینجا ما باید آی پی ادرس راوتر رو نوشته کنیم، فرض میکنیم 10 می باشه آی پی ادرسش، فرض میکنیم اینجا. اگر نمیخوای اینترنت وصل شوی دیفالت گیتوی نداشته باش. اگر میخوای به اینترنت وصل شوی و دیفالت گیتوی نداشته باشی به هیچ صورت به اینترنت رفتن نمیتونی. دیفالت گیتوی 100% ضرور است وقتی به اینترنت میخوایم اکسس پیدا کنیم. دیگه اینجا دی ان سرور آی پی باز دو آی پی ادرس است، دی ان سرور 1 دی ان سرور 2. یعنی اگر دو دی ان سرور داشته باشه هر دوش نوشته میشه. هستم اوکی. آی پی ادرس دی ان سرور چی میکنه؟ میخوام اول دی ان سرور رو برای شما چی کنم اکسپلین کنم. خب من میخوام برم طرف وب براوزر. شما اوکی ایره میخوام با شما شیر کنم وب براوزر. سعی کنین ایره شما باید بفهمین که کامیونیکیشن بین کامپیوترها بسط اینترنت و بسط نتورک تنها به اساس آی پی صورت میگیره و بس. پس اینجا وقتی ما میخوایم که گوگل را اکسس کنم، گوگل را ما باید با سرور گوگل، کامپیوتر ما باید با سرور گوگل با اساس آی پی کامیونیکیشن کنم. پس بسیار مشکل است. سعی کنین که ما آی پی ادرس همه سرورها را داشته باشیم، مثلا یاهو، جیمیل، گوگل، فیسبوک. اما شما فرض کنین چقدر وبسایت هست که ما شما اکسس میکنیم، بیشتر از 500,000 وبسایت است. پس وقتی اینا را ما اکسس میکنیم این مشکل است که آی پی ادرس هر یک از اونها یا ما حفظ کنیم. باز دیگه ای آی پی ادرس ها وسط اینترنت چنج میشه، امروز یک آی پی است فردا دیگه آی پی است. پس این مشکل است. باز چی گفته؟ میگه ما خوبتر از به آسانی یوزرها، برای آسانی کار یوزرها اینجا یک نیم نوشته میکنیم که را دومین نیم گفته میشه در اصطلاح نتورک. را میگه دومین نیم گفته میشه. ما اینجا به دومین نیم نوشته میکنیم. باز یوزر چی کنه؟ فقط دومین نیم را یاد بگیره، مثلا google.com facebook.com بگه اوکی. وقتی اوکی بگه ما اونجا یک سرور دیگر را میاریم، او سرور را وظیفه میتیم. خوب متوجه باشین، یک سرور دیگه میاریم، او سرور را وظیفه میتیم که خود دومین نیم را چنج کو، ترانسلیت کو، ترجمه کو با آی پی. پس هر وقتی که من نوشته میکنم که www.google.com ایرا برای ما ترجمه میکنه با آی پی ادرس گوگل. فرض که 134 مثلا 25 مثلا 190 مثلا 88 آی پی ادرس ایرا چنج میکنه به این آی پی ادرس. پس باز هم اگر دی ان سرور آی پی ادرس اساین نشده باشه، ای google.com هیچ وقت با آی پی ترجمه نمیشه. وقتی با آی پی ترجمه نشوه باز هیچ وقت ما نمیتونیم به اینترنت اکسس داشته باشیم. پس بدون گوگل امو دی ان اس آی پی هم ما نمیتونیم به اینترنت اکسس داشته باشیم. باز بسط اینترنت یک پابلیک دی ان سرور است. ای آی پی ادرسش تا 888 هر کس میتونه این استفاده کنه. دی ان سرور است بسط اینترنت، هر کس میتونه از استفاده کنه. فاین. ایره به نام استاتیک آی پی یاد میکنه که چیزی که شما دیدین. خب دن ای فعلا کانکتد نیست. چی گفته؟ ان پلاگد به ایمان است که کیبل کانکتد. یک چیز دیگه اینجا ما میخوام براتون بگم که ما کمتر از 3 دقیقه وقت داریم. پس میرم طرف سی ام دی، همین کارکرد دی ان اس رو میخوام براتون بگم. سعی کنین ما در سکرین سی ام دی هستیم. اینجا نوشته میکنم اوکی باش کلیر سکرین. اینجا نوشته میکنم پینگ. خوب متوجه باشید نوشته میکنم google.com. سعی کن پینگ google.com. چه میکنم؟ میگه پینگینگ. اینجا نوشته کرده google.com، باز در قوس آی پیش نوشته کرده.
یعنی google.com را ترجمه کرده به این آی پی ادرس که 216 58 207 78 این آی پی ادرس است. باز چی میگه؟ ریپلای از کی میه؟ 216 58 207 78. یعنی از این ریپلای میه. پس برای ما بسیار مشکل است که این آی پی ادرس را حفظ کنم. یا این بسیار مشکل است که مثلا این شاید بر 2 روز نباشه، روز دیگه یک چیز دیگه باشه چنج شود، پس این چنج میشه، یکی دیگه مشکل است که را حفظ کنم. از او خاطر اینجا DNS دومین نیم را آوردن و به اونو هدف DNS سرور است. اگر من به کامپیوترم در قسمت DNS سرور آی پی ادرس را اساین نکنم، بازی را هیچ کس برای من ترجمه کرده نمیتونه، من نمیتونم اینترنت اکسس داشته باشم. پس بسیار زیاد مهم است که ما شما DNS سرور و دیفالت گیتوی را اساین کنیم وقتی اینترنت داریم. خب اینجا هم پروسیجرش گفته که چگونه است و دیگه آی پی ادرس را ما شما میتونیم در کامپیوتر از این طریق، از طریق سیم دی هم چک کنیم. فقط نوشته که آی پی کنفیگ، مثلا میگه به اینی ادپتر آی پی ادرس، اینی آی پی ادرس است، اینی ادپتر دیگه ای آی پی ادرس داره. اگر بالاتر بریم پیشتر ما شما ادپتر دیگر آی پی ادرس سین کردیم بخوالیم. اوکی، یعنی برای هر ادپتر هر قدر آی پی ادرس که باشه تمام شه برای ما شما دیسپلی میکنه. آخرین آی پی ادرس که ما فعلا داریم به وایرلس ادپتر اینی آی پی ادرس است. باز کامند دیگه که هست ipconfig/all، این باز جزئیات بیشترش نشان میده. IPv4 رو برای ما شما نشان میده، IPv6 رو برای ما شما نشان میده و مک ادرس رو هم نشان میده. مثلا ما فقط درباره این وایرلس این معلومات رو برای ما میده. درست است؟ خب این مک ادرس هست، DCP enable است، یعنی اتوماتیکلی آی پی رو به دست آورده میگم برد. اتوماتیک کانفیگریشن enable است، یا IPv6 است، یا IPv4 است، ساب نت ماسک است. یعنی وقت آی پی ادرس اساین شده تا این وقت ادامه میداشته باشه. این دیفالت گیتوی است، این DCP سرور است، این هم یک DCP IAID است و اینجا هم گفته که نت بایوس هم انیبل است و اینی هم DNS سرور است. پس تمام جزئیات رو نشان میده. ipconfig/all. خب فقط یک چند لحظه بعد میشه به سیشن دوم جوین کنین. Thank you.